تو تراهم نکنه پس که تراهم بکند، تو تبسم نکنه پس که تبسم بکند، تو تبسم نکنه پس که تبسم بکند. پشت هم جرم و خطای من به سر و پا، آتش معصیتم را پرهیزم بکند، آتش معصیتم را پرهیزم بکند، آتش معصیتم را پرهیزم بکند. تو تراهم نکنه پس که تراهم بکند، تو تبسم نکنه پس که تبسم بکند، تو تبسم نکنه پس که تبسم بکند. پشت هم جرم و خطای من به سر و پا، آتش معصیتم را پرهیزم بکند، آتش معصیتم را پرهیزم بکند، آتش معصیتم را پرهیزم بکند. همه جا بنده تو